به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه. بریم سراغ هفته نامه مجموع آموزشی روز. دلا یاران سه قسمن گر بدانی، زبانی اند و نانی اند و جانی. به نانی نان بده از در برانش، محبت کن به یاران زبانی. ولیکن یار جانی را نگه دار، به پایش جان بده تا میتوانی. این شعر بسیار زیبا به دلم افتاد براتون بخونم. حکمت و قسمتش برای کی بوده نمیدونم، خودش بهش توجه بکنه. قیمت دلار، بریم سراغ مال دنیا هرس بزنیم. قیمت دلار 162700 تومان، قیمت تتر 163800 تومان. امروز چهارشنبه 29 بهمن 1404 ساعت 12:12 است. 2 تا قلب بفرست وسطش 2 تا 2 نقطه در بستر پشتیبانی. قیمت نفت 67 دلار 80 سنت. دیروز اخبار خوب اومده، قیمت تتر رشد کرده. بازارها، هم بازار بورس، هم بازار ارز، بازار طلا، بازار نقره پیشخور افزایش ریسک سیستماتیک رو دارن انجام میدن و اعتقاد بر این دارن که ریسک ها در حال افزایش، علیرغم اینکه از مذاکرات به سلامتی اخبار مثبتی منتشر میشه، ولی بازارهای همچین اعتقادی ندارن. مخصوصا بازار بورس که در حال حاضر شاخص 3,800,000 واحده، رسما میتونیم بگیم که از هفته گذشته تا به این هفته وارد رکود شده. یعنی ارزش معاملات بسیار کاهش پیدا کرده. خریدار دست کشیده از خرید، میگه صبر بکنیم ببینیم ریسکا به چه سمت و سوی حرکت میکنه. فروشنده کوچولو و کم تو بازار وجود داره، چون کسایی که در حال حاضر تو سهام هستن کاملا اشراف کاملی نسبت به بحث ریسکا و مخاطرات پیرامون سرمایه گذاری دارن. اونها پذیرفتن ریسک ها رو و پیرو پیشخور کردن بازار که ریسک سیستماتیک رو داره پیشخور میکنه. سرمایه گذاران در بازار بورس اعتقادشون به اینه که این دفعه برعکس ریسک سیستماتیک قبلی میشه. یعنی ریسک نظامی قبلی یک مرتبه اتفاق افتاد، همه سورپرایز شدن، کسی انتظارشو نداشت و بعدش بازار اصلاح کرد. این دفعه بازار قبل از ریسک سیستماتیک داره اصلاح میکنه. خدای نکرده اگر اتفاقی بیفته بعدش رشد میکنه. اگه اتفاقی نیفته تمام این مدت که اصلاح کرده فنا جمع میکنه، برمیگرده. رشد درآمدزایی و رشد سودسازی در شرکت‌ها با گذر زمان مشخص میشه. به سلامتی هفته دیگه فروش بهمن ماه شرکت‌ها میاد. خب گزارشات فروش رو اگر رصد کرده باشید، خیلی از شرکت‌ها در 9 ماه، خیلیاشون تو دی ماه رشدهای فروش رو دارن نشون میدن و اثر افزایش دلار 136 تومانی رو تو گزارشاتشون دارن نشون میدن. پس بازار تنها چیزی که جلوی رشدش گرفته شده سایه ریسک نظامی و سیستماتیکه و تماماً داره فنر جمع میکنه. از نظر بنده 3 ماه آینده میتونه پر ریسک باشه، 4 ماه آینده حتی میتونه پر ریسک باشه و بایستی احتیاط کرد و ترجیحاً در این مدت کوتاه حفظ سرمایه اولویتتون باشه، حفظ جانتون اولویتتون باشه و هر کاری که لازمه جهت حفظ سرمایه و حفظ جان انجام بدید. دنبال کسب بازدهی توی این مدت کوتاه نباشید که بعدش فرصت زیاده. مشکل چون داره حاد میشه به احتمال زیاد حل میشه و در صورت برطرف شدن ریسک‌های سیستماتیک بازار بورس یکی از رکورددارهای بازارها در بین تمام بازارهای موازی خواهد بود. البته که بازار مسکن، بازار زمین، بازار ویلا در شمال، مخصوصا که مازندران منطقه آزاد شده، میتونه مورد استقبال سرمایه گذاران واقع بشه و افرادی که ریزرو ها رو سرمایه گذاری کردن مثل طلا، نقره و ارز، قطعا با برطرف شدن ریسکا سرمایه هاشون رو منتقل میکنن به بازار مسکن، زمین، آپارتمان، ویلا و بازار سهام. تعداد کسانی که در بازار بورس فعالیت میکنن کمه ولی ثروتشون بسیار زیاده و ورود قابل توجه و ملاحظه‌ای رو در صورت برطرف شدن ریسکا به بازار شما ملاحظه میکنید. پس بازار ما در حال حاضر وارد رکود شده، خریدار کم داره. روزایی که فروشنده کمه مثل دیروز بازار مثبت میشه چون با خریدار کم هم مثبته. روزایی که بازار خریدار کم داره، فروشنده کم هم داره، منفی میشه. حجم صفوف فروشی که شما ملاحظه میکنید الان مثلا برای امروز کلا 1600 میلیارد تومان، یعنی عددی نیست، ولی خریدار کم تو بازار نیست و ارزش معاملات پایینه. پس بازار بورس رو میتونیم بگیم وارد رکود شده. رکودی که بنا به اخبار منفی میتونه منفی بخوره. بعد فکر میکنم شاخص 700 تا 500 600 احتمال اصلاحش هست.
الانم ارزنده است، الانم جذابه، ولی بنا به ریسک سیستماتیک اصلاح بکنه بحث ارزنده بودن رو نداره. بارون بیاد همه جا خیس میشه و این اتفاق داره صورت میگیره. بنابراین استراتژی نصف طلا نقره نصف سهام رو 100% رعایت بکنید. حتی اگه وزن طلاتون بیشتر باشه که آرامش بیشتری داشته باشید هیچ ایرادی نداره، ولی استراتژی داشتن هیچ استرسی نداره. آینده قابل پیش بینی نیست، امیدواریم هیچ اتفاقی نیفته، ولی بازارها دارن به این سمت سو حرکت میکنن که ریسکا میخواد افزایش پیدا کنه. از این سمت ما شاهد این بودیم که 15% سهام ریخته، از اون ور شاهد این هستیم که دلار 10 تا 15% حباب داره. پس تو بازار ارز طلا و نقره پیشخور کرده به میزان 10 تا 15%، تو بازار سهام هم به میزان 10 تا 15% اصلاح رو راحت پیشخور کرده. حالا نماد داشتیم 20% ریخته، نماد داشتیم 5% ریخته، کل بازار به راحت اگه 3800 تقسیم بر 4.5 بکنیم 15% اصلاح داده. دقیقاً رفتار بازارها مشابه همدیگه است. خیلی خوب، میریم جلو. ریسک سیستماتیک افزایش پیدا بکنه، احتمال اینکه بازار ریزرو ها مثل ارز طلا نقره حباب بیشتری بگیره زیاده، احتمال اینکه اصلاح بیشتری در بازار سهام و مسکن بخواد اتفاق بیفته زیاده. اما بازار مسکن دچار رکود تورمی شده، یعنی ارزش معاملات کمه اما داره افزایش قیمت رو تجربه میکنه. حالا آمارها خیلی دقیق نیست، بعضیا میگن 50% افزایش پیدا کرده، بعضیا میگن 30%، 35%، ولی بدیهیه که قیمت آپارتمان و قیمت ویلا افزایش پیدا کرده بنا به افزایش بهای ساخت، مخصوصا آپارتمان و ملکایی که بعد مصرف داره. افرادی که تو ریزرو ها سرمایه گذاری کردن سرمایه قابل توجهی به دست آوردن و اکثرا چون سنتی سرمایه گذاری میکنن به صورت فیزیکی، عدد و رقمش به رقمی رسیده که آرامش ذهنی رو از بین برده. از اونجایی که آرامش رو خرج آسایش نمیخواد بکنه، میاد تبدیل میکنه به ملک مصرفی. این کار رو توی یه پروسه 3-4 ماه آینده هر کسی انجام بده کار خوبی کرده. اگر سرمایه گذاری رو ریزرو انجام داده به قصد اینکه به مصرف تبدیل بکنه، توی پروسه 3 ماه آینده یا همین الان بخواد این کارو بکنه کار بدی نیست. ما رو طلای 16 میلیون خیلی تاکید به این موضوع داشتیم و امروز که طلا 19,400 نسبت به 16 تومن 20% رشد کرده، آپارتمان رشد بیشتری کرده. مثلا اگر ما یه ملکی رو میتونستیم رو طلای 16 میلیون 52 میلیون و 500 بخریم که این مثال واقعیه، امروز دارن صحبت از 75 تومن میکنن. یعنی آپارتمان 40% رشد کرده ولی طلا 22% رشد کرده. پس این توی پروسه‌ای هستش که شما کار عاقلانه این کار رو انجام بدی، کار خوبی کردی. حالا میگی من ملک مصرفیمو دارم، به فکر ویلا تو شمال باش که زمین بزرگ داشته باشه، سرمایه خوبی برات محسوب میشه. میگی من ویلامو دارم، میتونی به فکر زمین تو شمال باشی یا آپارتمان باشی، فکر بدی نمیتونه باشه. میگی من اینا رو هم دارم، میتونی به فکر این باشی که تسلط و مهارتت رو در بازار بورس زیاد بکنی، توی 3 ماه آینده مسلط بشی، صبر بکنی، این زمان رو تسلطت رو زیاد بکنی، ریسک بازارم کم بشه. این دوتا با هم مقارن میشه، تقارن ایجاد میکنه، همزمان اتفاق میفته. اگه بجنبیا روزی 1.5 ساعت 2 ساعت باید زحمت بکشی، نه اینکه الکی سوال فلسفی فقط بپرسی. تو مجموعه ما اینطوریه، زحمت بکشی بله تقارن میشه، ریسکا برطرف شده، حالا میتونی سرمایه گذاری هم انجام بدیم و کار خیلی خوبیه. این وسط یه بازار خودرو داریم که افراد چون اکثرا درگیر شدن، ثبت نام کردن، سود کردن، همه خاطره خوب دارن، یه مشلنگ آهن رو همسو با طلا همسو با دلار دارن حرکت میدن. توی بازه کوتاه مدت این اتفاق میفته، تو بلند مدت خودرو هم از ارز هم از طلا عقب میفته. خودرو رو به عنوان یک کالایی که ریزروه در حال حاضر بازار داره ارزیابی میکنه و اتفاقا همین حباب 15% هم داخل اکثر قیمت‌های خودرو وجود داره. البته که خودرو ما بنا به تصمیماتی که در خصوص بازار خودرو گرفته شده همشون احتمال نصف شدن قیمت رو دارن. یعنی شما خودرویی که مثلا ملاحظه می‌کنید 12 میلیارد تومان ارزش واقعی 6 میلیارد تومانه توی کشور مثلا همسایه، یعنی تمام 90% خودروهای ما اگر روزگاری تصمیماتی که پیرامون خودرو گرفته شده برداشته بشه همه نصف میشه. حالا یه کسی خودروی مصرفی داشته خوشحال میشه، میگه ما الان با پول کمتری میتونیم بریم یه ماشین بهتر بخریم، نصف شدن دارایی مصرفی براش مهم نیست. اما کسی روی بازار خودرو به قصد سرمایه گذاری داره نگاه میکنه، تا زمانی که ریسک افزایش پیدا میکنه در قالب ریزرو همسو با دلار میدوه
چون ماشین پا داره و حرکت میکنه نسبت به ملک پا نداره خب این ریزرو شده، اون ریزرو نیست، بهتر شده، نقشه‌بندی خوبی داره، سند سرشه، پلاکش هم تو دستشه که تو دستش کاری نمیتونه انجام بده، من اینکه به خودش نصب بکنه یا اینکه به ماشین باید نصب باشه. امنیت مالکیت داره، ریسک هم زیاد بشه میتونه جابجاش بکنه. پس این تا زمانی که ریسک زیاده این هم به همین صورته و این حباب 15% فارغ از اون حباب کلی بنا به تصمیمات و شرایط خاص بازار خودروی کشورمون در بازار خودرو هم وجود داره که اگر ریسک سیستماتیک برچیده بشه همشون یه 15% اصلاح تو دلشون دارن، مثل همین دلاری که میتونه 15% اصلاح بده تا مثلا 150 تومن 145 تومن، اون هم به همین صورت. اما اگر ریسکا در کوتاه مدت بخواد افزایش پیدا کنه، خب ریزرو ها و بازار خودرو میتونه افزایش قیمت رو باز هم تجربه بکنه. پس تبدیل خودرو به ملک مصرفی کار خوبیه، تبدیل خودرو به ویلای مصرفی کار خوبیه. اگر همه این سبد دارایی رو داری به فکر تسلط و مهارت باشی بعداً تبدیل خودرو حتی به سهام خوب کار خوبیه. ما در حال حاضر در بازار بورس مثلا سرمایه ساختمانی، الان مثلا توسعه ساختمان سپرترا ارز اولیه اخیره سنتیمنت مثبت داره، ولی ما همین الان سهم ساختمانی داریم که پتانسیل 150% رشد داره تا برسه به قیمت مسکن امروزش، ولی هنوزم منفی معامله میشه، هنوزم رونق نداره. چرا؟ چون سهامه. این سهام یه سایه بالادستی به نام ریسک داره. این ریسکی که برچیده بشه این سهام ساختمانی 150% میتونه رشد بکنه. در زمینه سهم‌های ساختمانی، هلدینگ‌های ساختمانی از سهم‌های ساختمانی بهترن و هلدینگ‌های ساختمانی از صندوق‌های مسکن هم بهترن. اینم گوشه ذهنتون داشته باشید. توی بازار امروز 70 تا 80 تا نماد وجود داره که جذابیت بسیار بالایی داره. تو صنایعی مثل صنعت پالایش، صنعت روانکار، صنعت زراعت، تو صنعت لاستیک نصفشون سود نقدی محوراشون افزایش نرخ گرفتن، گزارش‌های خیلی خوبی میدن، ریسکای به مراتب پایینی دارن. دوده‌ای بایستی صبر بفرمایید، سیمانی‌ها اوضاع خیلی خوبی دارن، مخصوصا اونایی که صادرات محورن. صنعت خودرو اخبار خوبی اومده، اوضاعش خوبه، الان معاملات خوبی میشه مطابق با ما نیست، چون جفتشون متأسفانه بزرگا زیانده‌ان، کوچیک‌تراشون هم اوضاع خیلی جذابی ندارن، قطعاتی هم جذاب نیستن، هلدینگاشون هم جذاب نیستن، ولی بازار داره امروز و دیروز و کلا این هفته نسبت هفته قبل یه تغییری که کرده، بازار به خودرویی داره اهمیت بیشتری میده و ارزش بالاتری قائله، ولی ما براشون چون طبق سیستممون نیست نه. تو پتروشیمیا اورسازا خوبن، تو پتروشیمیا هلدینگا خوبن، پتروشیمیا اونا پیش‌شده‌های تا شده سال دیگه اوضاع خوبی خواهند داشت، مس اوضاع خیلی خوبی داره، بانکیا اوضاع خوبی دارن، بانکیا با اینکه سود سرمایه محورن ولی اوضاع خیلی خوبیه، سنگ آهنی‌ها خیلی مفتن دارن، سهم‌های بازار رو می‌بینم یکی صنایع یادم بیاد، سنگ آهنی‌ها خیلی اوضاع خوبی دارن، هم خودشون هم هلدینگاشون مفت بازارن، فلزاتی‌ها سال دیگه اوضاعشون خوب میشه، فولادی‌ها سال دیگه اوضاعشون خوب میشه، وضعیت خوبی دارن. امسالشون نه، امسالشون خیلی جذاب نبوده ولی سال دیگه شون میتونه به مراتب بهتر بشه. هلدینگ ها و شرکت های سرمایه گذاری که توی این دسته از صنایعی که عرض کردم سرمایه گذاری میکنن اینا اوضاع خوبی دارن. حمل و نقلیات سال دیگه بسیار بسیار سال خوبی خواهند داشت، در حال حاضر ریسک سیستماتیک روشون سایه انداخته، سال دیگه خوب میشه. زغال سنگی ها یکیشون خوبه، مابقیشون اوضاع جذابی نداره، صبوری میخواد و نبایستی به نظر بنده عجله کرد. دارویی 6 هفتهشون خوبه، مابقیشون جذابیت نداره، صبوری میخواد. غذایی‌ها سود سرمایه محورن ولی حالا پی بی های پایینی دارن، ولی زراعتی‌ها اوضاع بهتری دارن. نیروگاهی‌ها حاشیه سوداشون خوبه، کیفیت سود پایینی دارن، مطالبات به دارایی‌ها بالاست، تقسیم سود پایینی هم دارن. تو تجهیزات برقی یه دونه سهم خوب وجود داره، مابقیشون ریسک مطالبات داره، گردش مطالبات، گردش دارایی‌ها خیلی کنده، یعنی خیلی طول میکشه کالا تولید بشه و مطالبات به دارایی‌ها هم بالا هستش و کیفیت پایین رو تو تجهیزات برقی هم شما ملاحظه میکنید. تو یوتیلیتی محورها مطالبات به دارایی‌ها بالاست، کیفیت سود پایینه و اوضاع جالبی نداره. ساختمونی‌ها خیلی ارزون هستن، ارزنده هستن، در واقع نسبت به قیمتایی که بازار داره میده واقعا خیلی ارزون هستن. و صنعت شوینده سه تا سهم خیلی خوب داره، مابقیشون نه، خیلی نمیتونه جذاب باشه، صبوری نیاز داره و فکر میکنم اکثر سهام‌های بازار، صنایع بازار رو خدمت شما عرض کردم. ما بیمه و لیزینگ و قندم اصلا کار نمی کنیم، قطعات خودرو هم برای ما جذابیت نداره. بله تقریبا شطور کار کشته شده. سهمایی که در حال حاضر ارزش معاملاتشون بالاست یعنی محبوب بازاره،
یعنی تو این شرایط رکود داره خوب معامله میشه، یعنی محبوب بازاره. بیایم سراغ بازار ارز و طلا و نقره. هر کسی تو بازار بورس تسلط و مهارت داره 3 ماه دووم بیاره، بعد سال دیگه کیف میکنه. همونطوری که 6 ماه اول عرض کردم رو طلا باشه، 6 ماه دوم سهام خوب میشه. الانم عرض میکنم سال دیگه سهام بهترین بازار سرمایه گذاری میشه و روی سهام مسلط بودنش حتما کار بکنید و ازش استفاده کنید. سال دیگه 10 ماه بازار سهام مثبت و شاخص به جاهایی میرسه که غیر قابل تصور باشه. بنابراین خیلی آینده بازار آینده وحشتناک خوبیه. توی بازار طلا نه سکه بهار آزادی، نه آب شده، نه صندوق طلا، نه گواهی سپرده شمش، نه گواهی سپرده سکه تو بورس کالا، هیچ کدوم حباب نداره. طلای 19 میلیون 400 هزار تومانی هیچ حبابی در واقع حباب مازاد بخورش نداره، فقط اون دلاره که حباب 10-15% داشته خب به طلا منتقل شده. هیچ حبابی در هیچ مدل سکه، یعنی در هیچ مدل طلا، سکه تمامو دارم عرض میکنم و نیمه ربعش خب حباب داره متاسفانه هنوز، ولی سکه تمام هیچ حباب نداره. آب شده، صندوق طلا، گواهی سپرده، هیچ کدوم هیچ حبابی نداره. کف کفتره طلای 18 یا 14.5-15 میلیون تومانه تو بهترین اتفاقی که بخواد بیفته. کسی سرمایه گذاری رو طلا به قصد کوتاه مدت میکنه، ریسک ریواردش یکی، یعنی احتمال اصلاح 10-15%، احتمال رشد ماکسیموم 20%، که تمام حبابگونه است و ترس از ریسکه. اگر دلار بالای 185 بالای 190 بالای 195 بره، احتمال اصلاحش 90% تو سال جاری به تبع ریسک‌ها. یا بریم مثلا فروردین ریسک‌ها زیاد شده، دلار 190-95 احتمال اصلاحش زیاده. نقره هم فیزیکیش هم سپردش هم صندوقش حباب داره. در حال حاضر با دلار 162 تومان و اون 75 دلاری که هستش، اینا 75 دلاره. خب نقره باید 400 میلیون 1 کیلو ساچمه باشه، 440 میلیون در واقع شمشش باشه. اینی که اینجا می‌نویسه برای شمششه، 10% بالاتره. ولی تو بورس کالا 540 میلیونه، توی بازار فیزیکی 500 میلیونه، توی صندوق‌ها 600 میلیون به بالا داره معامله میشه. پس نقره در حال حاضر جذابیت سرمایه‌گذاری نداره. اصلاح شدیدی تجربه کرده، موقتیه. میخوان افراد رو تو بازار جهانی نقره داغ کنن، سمتش نیان. نقره پتانسیل رشد بسیار بسیار بالایی داره. به دید 2 ساله، 3 ساله، 5 ساله دیگه بازم سرمایه‌گذاری خوبیه. درصدی از داراییاتون طلا نقره بمونه، حتی به فرض اینکه کل ریسک‌ها برطرف شد. استراتژی سرمایه‌گذاری حرفه‌ای داشته باشید. مالکیت طلا و نقره به دید بلند مدت کار بسیار خوبیه. خود بازار جهانی صحبت از بحث کلاپس، فروپاشی دلار یا مثلا انتظاراتی مثل جهش‌های قیمتی که مثل سال 2011 اتفاق افتاده میره و دید بلند مدت داشتن طلا نقره، فارغ از اینکه بازی دلار تمام بشود یا نشود، کلا کار خیلی خوبیه. و به فرض اینکه ریسکا برطرف بشه، کسی طلا خیلی داشته باشه و سهام یا مسکن یا زمین یا آپارتمان نشه باشه، کار خوبیه وزن طلاشو صفر کنه، بیاره تو زمین، بیاره تو آپارتمان، بیاره تو سهام. ولی اینکه صفر بکنه طلا رو، صفر بکنه نقره رو، کار خوبی نکرده. بانک‌های مرکزی دنیا رو میگن به نسبت چقدر ذخایر طلا دارن ثروتشون رو میسنجن. شما هم این دیدگاه و این نگاه و این بینش رو داشته باشید. چقدر از داراییاتون طلاست، حفظ بکنید اینو، کار خوبیه. چقدر از داراییاتون نقره است، حفظ بکنید این رو. مس تو بستر بورس کالا 1700 1750 زیر 1800 داره معامله میشه، 1,800,000 تومان 1 کیلوش. تو بازار آزاد 2.5 5 5.5 7 8 11 12 قیمت میدن. زیر 2 میلیون تومان یا حالا 2.5 حالا بگیم مهم نیست، یه کوچولو در کنار نقره طلا ایرادی نداره. ولی مس خیلی ارزونه و سرمایه گذاری حالا زمان میبره. ولی سال 2026 سال مس میتونه باشه که صنعت مس جذابیت خیلی بالایی داره، که ما 2 تا سهم داریم که متأسفانه جفتشون در حال حاضر هم گرونن. پس اگر میخوای سرمایه گذاری بکنی روی طلا، هر مدلش رو که دوست داری، چه فیزیکی چه صندوقش، چه گواهی سپردش، آزادی ننه. احتمال اصلاح 10 تا 15% رو ببین، ریوارد 10 تا 15% و 20% کوتاه مدت رو ماکسیمم ببین. به دید بلند مدت هم هیچ ایرادی نداره. فوقش اصلاح 10 تا 15% داشته باشه، خود اون سه طلا که 10% تا فاصله داره میتونه دوباره اینو پس بگیره. پس سرمایه گذاری رو طلا رو قیمت‌های فعلی میتونه ریسک نداشته باشه و اگر ریسک‌های سیستماتیک برچیده بشه، اصلاح بیشتر از 15% بده، موقتی برمیگرده.
همونطور که خدمت شما عرض میکنم در حال حاضر بازار سهام ارزش دلارش 80 میلیارد دلاره و توی این 5 سال اخیر با آورده نقدی و مطالبات افزایش سرمایه‌ها و ارز اولیه کم‌کنی 30 میلیارد دلار هم نمیمونه که اصلا مسخره است که در حال حاضر ارزون ترین چیزی که تو اقتصاد وجود داره یک سهام 2 زمین تو شماله. شما از این دوتا بازار سال دیگه منتفع میشی و استفاده میکنی. زمین که هیچ ریسکی هم نداره ولی خب شدت رشدش و مدت رشدش میتونه طولانی تر باشه، یعنی شدت رشدش کمتر و زمان بیشتری سپری بشه تا رشد بکنه. بازار مسکن بخواد رشد بکنه اول آپارتمان، بعد ویلا، بعد زمینه و تمام تنور بهای تمام شده ساخت قبلی خورده میشه، بعد ملک رونق پیدا میکنه و امیدواریم خیلی افزایش قیمت پیدا نکنه و صرفا به میزان افزایش بهای ساختش افزایش رو تجربه بکنه. بنابراین خرید ملک مصرفیتون تو دستور کار باشه و قیمت ماشینای ایرانی که مثلا به مسکن مهر اطراف شهرتون رسیده تبدیلش کار بسیار بسیار خوبیه که پله‌ای باشه جهت بهبود خرید ملک بهتر در سنوات آتی، در سالهای آتی. در سالهای آتی بتونید راحتاً ملک مصرفی رو تبدیل به احسنت بکنی به سلامتی. ماشین مصرفیتون رو بیاریم تو سهامخونه مصرفیمون رو بیاریم سهام، اینا کارهای خطرناک و اشتباهیه، ولی آموزشش رو ببینید، یاد بگیرید، مهارتش رو داشته باشید، 3 ماه صبر بکنید، کیف میکنید و لذت میبرید. هیچ کجا امنیت بازار سرمایه رو هم نداره، ریسکی هم مترتبش به نظر بنده نمیشه. حتی اگه ریسک نظامی اتفاق بیفته ریسک خاصی مترتب به شرکت ها نمیشه، اما بازار اینو نمیپذیره و میترسه. خریدار تو بازار کمه و رکودش به خاطر خریدار کمه، فروشنده هم کمه. افرادی که در حال حاضر هم میخوان سرمایه گذاری تو بورس بکنن فقط خطکششون پی بی دی زیر 4 باشه که دیگه انتظار بازاری برای سال دیگه بالای 150 تا 200% باشه، یعنی فقط سهم سود نقدی محور پی بی دی زیر 4. ما در هفته جاری یه لایوی گذاشتیم سهام فقط سود نقدی محور. هفته دیگه ان شاءالله زنده باشیم خدمت رسانی بکنیم مراحل شناسایی سهام سود نقدی محور رو به شما در سامانه کدال آموزش خواهیم داد و لایو بعدی هم میتونه به شما کمک بکنه. دوره آموزشی مسیر سپرساز برای آموزش طلا و نقره است، کانالش عضویت دائمی داره، تا قیمت طلا و نقره و ارز تکون میخوره تحلیل به روز میفرستیم و پشتیبانی توسط بنده و تیم نازنین مجموعه آموزشی روزه. دوره آموزشی مستر فایس و اف ال ام که جفتش رو در قالب فاندامنتال در سایت بچه‌ها عرضه کردن که تخفیف بیشتر تقدیم حضور بشه. دوره‌های تخصصی بورس، مستر فایس تحلیلگری، اف ال ام هم معامله گریه. 6 ماه عضویت کانال جان بر سهام هم رایگان داره. حسابدار نخبه هم برای آموزش حسابداریه. تمام خدمات دیگر ما به صورت رایگانه. تخفیفی که در سایت وجود داره تا آخر بهمن ماه قابل استفاده است و شما برای اینکه تو این مجموعه بخوای باسواد بشی، یاد بگیری، مسلط بشی، الزام به این که حتما باید دوره‌های آموزش شرکت بکنی نداری. شما اگه زبل باشی، باهوش باشی، سایت رو بخونی، ویدیوها رو ببینی، مسیر 7 گام تا بازنشستگی رو ببینی، مقالات رو ببینی، یوتیوب رو ملاحظه بکنی، آپارات مجموعه رو بری بخونی، اینستاگرام مطالعه بکنی، کانال، پست‌ها، لایوها، مطالب، استوریا، کانال عمومی پیشرفت مالی رو بخونی، واقعا آدم باسوادی میشی. یعنی 60 تا 70% کار کشته شده. کسی آموزش تخصصی و حرفه‌ای میخواد تو دوره‌های آموزشی میاد، وگرنه در سطح عمومی که بتونی گلیم خودت از آب بکشی بیرون، هیچ الزامی به اینکه تو دوره‌های آموزشی ما شرکت بکنید ندارید و ما به عنوان یه مجموعه آموزشی که دلی خدمت رسانی میکنیم تا به امروز افتخار داشتیم تو تمام شرایط سخت و در واقع ناگوار و ناراحت کننده همیشه همراه شما بودیم و انشالله زنده باشیم. همیشه هم خدمت رسانی خواهیم کرد. انرژی ما الهیه، صادقانه، خالصانه تقدیم حضور میشه. همیشه رو بنده و تیم نازنین این مجموعه آموزشی حساب بکنید. زیر سایه پروردگار مهربان، در پناه پروردگار مهربان باشید. یا علی یا حق، مواظب خودتون باشید. عزیزمید تا هفته نامه بعدی، خدا نگهدار.